بچه انتخاب چالش کارت چیا بگیرم؟ ببین تو باید هیرو یا سرباز انتخاب کنی که بیشتر به درد خودت بخوره، کمتر به درد حریف. ببین الان من اینجا بین راکت و این بربره رو گرفتم چون هم اکسیر پایین تری داشت، هم بیشتر به کار خودم میومد تو دفاعی ها و اینجور چیزا. ببین این تو تقریبا دفاعه، میبینی دفاع کردم، اونجا بندیت کاشم پرنسس شو زد، اینجا دیوار شکن‌ها رو انداختم و اونورم گابلین رو پرت کردم و ببین اچ پی تاورش شاید کم شد. توی یه دفاع و بعدش حمله چیز آسان. اینجا نکن دوباره بولر رو کاشتم، 2 تا بولر کاشتم، یکی اول کاشتم اومد رسید اونجا، یه دومی هم کاشتم. این دوباره بندیت، از اون ور دیوار شکن‌ها، گابلین و بولر. بازی تمام. لایک و ساب یادتون نره. بدرود.